اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم الشریف. خیلی متشکر، خدا خیر بده به شما یا علی. خط جماعت بکریه، سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله، بفرمایید. سلام باش. سلامت باشید. فرمایشتون چیه؟ خب یک چیزایی خدمتتون عرض میکنم اجازه شما حاج آقا. بله. در رابطه با اون سوال که فرمودید در نماز ما میگیم السلام علیک ایها النبی و رحمت الله و برکاته، درسته؟ شما روحانی هستین؟ چرا ترسیدین قد؟ روحانیین؟ من روحانی نیستم ولی تحصیلات دانشگاهی و ادبیات عرب و تقریبا. نه راست شو بگو، مدرسه درس نخواندی هیچ وقت؟ مدرسه چی؟ مدرسه اسلامی؟ مدرسه اسلامی در مسجد بودم ولی زیاد نخوندم. زیاد نخونده. خب حالا بفرمایید. خب شما میگید شما در نماز میگین السلام علیک ایها النبی و رحمت الله و برکاته یا نمیگید؟ بله ما در تشهد اول و دوم میگیم. بله چطور نمیگید؟ خیلی خوب که میگید. حالا فرمایشتون چیه؟ خب شما میگید این دلیل رو میارید که ما مسلمانان میگیم السلام علیک ایها النبی، سلام خدا بر تو ای پیامبر. بله. و رحمت خدا بر تو. خب شما این مخاطب کیه؟ این مخاطب رسول الله یا کسی دیگر؟ خب آیه الهی اجازه بدید که من حرف بزنم، اگر رد میکنید یا قبول میکنید ولی فقط اجازه بدید حرف بزنم. بفرمایید. خواهش میکنم. ردم میکنید فقط اجازه بده حرف بزنم. من اجازه ندارم که قبول کنید ولی اجازه، فقط اون خواهش دارم که اجازه بدید حرفمو تمام بزنم بعدن شما اشکال نداره صحبت کنید. بفرمایید. درسته؟ آقا بفرما. بله. شما میفرمایید السلام علیک ایها النبی، مخاطب پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و آله و سلم، درسته؟ شما بعضی من با یک مثال اینو بیان میکنم که شما متوجه بشید. شما بعضی موقع در جای نشستید، یک نفر در گذشته یک خیری به شما کرده، یک مثلا خلاصه نه به شما اصلا یک کار خوبی انجام داده، شما اینجوری حرف میزنید ای درود خدا بر تو، در حالی که شما چیه جایی هستی که او غایبه. میگی چی؟ مثلا میگی ای محمد، ای علی، ای احمد، هر کی، ای سلام خدا بر تو که چقدر زرنگ هستی، در حالی که او مثلا یک تیمو برده، یک در یک مسابقه قهرمان شده، یک کار خوبی رو انجام داده، ولی شما میگی سلام بر تو، درود بر تو، آفرین. این هم اینجوریه. پیامبر گرامی اسلام آخرین عزیز من، این از لحاظ ادبی و از لحاظ عقلی اشتباهه. کسی که اینجا حاضر نباشه شما به او خطابت بکنید، مثلا با من نشستی صحبت میکنی، با من حرف میزنی، به من میگی که از درود خدا بر تو که در فلان مسابقه قهرمان شدی. من قهرمان نشدم. اگر منظورت اون آقاست، اون آقا قهرمان شده، بگو سلام خدا بر اون شخص که قهرمان، آفرین بر او که قهرمان شد. اون شخصی که حاضر نیست اینجا به او میگی تو، این اولا خیلی قلیله، خیلی شایع نیست و این خلاف حقیقته. حقیقت اولا بر مجازه، این را خودت میدانی. ثانیا اصلا اشتباهه، کسی که نیست چرا به او میگی سلام خدا بر تو؟ خب نه آیا نگری ما خیلی زیاد اصلا نه من کل مردم در تمامی زبان ها در تمامی ادبیات ها اینو میگن. ببینید این مجازه، اگر این باشه هم مجازه و حقیقت اولا بر مجازه، این همه عالم میدانن. حقیقت اولا بر مجازه و خداوند متعال این کلام را که فرستاده، به شب معراج فرستاده، هدیه فرستاده از جانب خود به مردم، به حبیب من مخاطبه بکنید و بگید السلام علیک ایها النبی و رحمت الله و برکاته، از جانب خداوند متعال آمده و ما این را حمل بر حقیقت بکنیم. در هر جا در عالم این قاعده هست بین ادبا که هر جا کلام را تا حد المقدور حمل بر حقیقت بکنید، نه بر حمل بر مجاز. حمل بر حقیقت کردن اولا هست و خداوند متعال که فرستاده تا آن جایی که امکان داره ما حمل بر حقیقت میکنیم، حمل بر حقیقت میکنیم بر رسول خدا. اگر منظورش این بود که رسول خدا، بله بر رسول خدا غائبا سلام بدید، بهتر این بود که میگفت السلام علی النبی و رحمت الله و برکاته. سلام خدا بر نبی با در اون صورت غیاب بود، بله یک دعای بود. بازم اون پیغمبری که اصلا هیچ خاصیتی نداره، حالا سلام به او میرسه، چگونه سلام برسه من نمیدانم، اما او که مخاطبه به او سلام میدهید. متوجه هستید؟ هر جا که حقیقت اولا بر مجاز، اینو شما میدونید نمیدونید؟ حقیقت اولا هست از مجاز، درسته؟ خب حقیقت و این کلام هم که شما میگید که مردم به غائبین میگه آفرین بر تو، این خیلی کمه. در کلام مردم این کمه. بیشتر مردم 99% مردم
اگر کسی را میخواد تعریف بکنن، حالا کسی نیست مثلا فلان رئیس جمهور، فلان فاتح، نمیدانم فلان عالم، فلان مخترع را میخواد شما تعریف بکنید، میگه آفرین بر او برق را اختراع کرد، آفرین بر او ماشین را اختراع کرد. نمیگه که آفرین بر تو ای ادیسن برق را اختراع کرد. این خیلی کمه، خیلی نادره، نادرا همچین چیزی واقع میشه، شایع نیست. آیه لایانی بینندگانی که حرفای ما رو و شما رو میشنوند دیگه خود قضاوت به خودشون. حالا نه شما میپرسم، شما بخاری را قبول داری؟ اون صحیح بخاری که اهل سنت قبول داره قبول دارم. بله صحیح بخاری برادر عزیز یک باب کامله که رسول خدا در معراج رفت، در معراج اونجا رفت، با حضرت آدم ملاقات کرد، با حضرت نوح ملاقات کرد، با حضرت ابراهیم ملاقات کرد، با حضرت عیسی ملاقات کرد، با حضرت موسی ملاقات کرد، با حضرت هارون ملاقات کرد، یحیی را ملاقات کرد، همه این پیغمبران را در شب معراج ملاقات کرد، با اونها حرف زد، سلام علیک کرد، بله از همدیگر تحویل گرفتن، مصافحه کردن، دست دادن. اونها زنده هست. رسول خدا صلی الله علیه و سلم چه گناهی کرده که زنده نباشه؟ آیه الهی عزیز شما متوجه حرفای من بشید، خوب فکر کنید. نه حالا شما چی میگید؟ میگه رسول خدا زنده هست یا نیست؟ همین الان. آیه الهی نه شما ببین عزیز من میخوام حرف شما رو متوجه بشم بفهمم. شما به من جواب بدید عزیز من، آیا رسول خدا همین الان زنده هست یا نیست؟ آیه الهی شب معراج فرق داره برای پیامبر گرامی. اجازه بدید سوال مرا جواب بدید. شب پر رسول خدا همین الان زنده هست یا نیست؟ روحش پیش خدا زنده است. بله پیش خدا ما میخوایم پیش خدا زنده است و خداوند متعال همه جا حاضره. پس رسول خدا اگر پیش خدا زنده است همین جا زنده است. شما در صحیح بخاری اجازه بده، در صحیح بخاری روایت هست که اونجا الموتا تسمع قرع النعال، که میت صدای پای مرده ها را انسانای تشییع کننده را میشنوه. شما وقتی میرین یک کسی را تشییع میکنید، یک تفسیر اجازه بدید. من به شما اجازه میدم، خواهش میکنم. شما رفتین یک کسی را دفن میکنی، ولو کافر باشه، ولو مرتد باشه، گناهکار باشه، این وقتی او را دفن کردی صدای پای شما را میشنوه. وقتی که شما رفتین او را میشنن اونجا در قبر، از او سوال جواب میکنن که چرا فلان کار را کردی، چرا فلان کار را کردی. صریح قرآن کریم شهدا زنده هستند. عند ربهم یرزقون ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احیاء عند ربهم یرزقون. حالا شما چی میخواید بگید؟ وقتی که رسول خدا زنده هست، ببینید شاهد اعمال ما هست، ببینید رسول خدا میشنوه و میفهمه. فكيف اذا جئنا من كل امه بشهید و جئنا بك على هؤلاء شهیدا. پیغمبر اکرم شاهد هستند. این پیغمبر اکرم که زنده هست، پیغمبر اکرم که میشنود، پیغمبر اکرم که به او سلام میدهی، سلام میفرستی، بله اینها همش دلیل بر اینه که همونطور که سلام دادن درسته، از اونها طلب کردن هم درسته. حالا بفرمایید شما. آیه الهی عزیز اون با این فرق داره. اجازه بدید که من حرفم تمام بشه بعداً رد کنید اگر رد میکنید. اجازه بدید. خوب بفرمایید. شما نگاه کنید، توجه بفرمایید. آیه الهی عزیز اونی مردگان بله صدای پای ما رو میشنود، یا روح پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم، یا خلاصه بزرگان دین، هر کی شما بگید اعتقاد بهش دارید، بله در پیشگاه خداوند در جهان معنوی زنده است، ولی نمیتونن دخل تصرفی کنن در این دنیا. حالا اون دخل تصرف چیز دیگریه، اون جا دخل تصرف چیز دیگر، اون مسئله دومه. اول ما بیایم که این سلام کردن رو تصحیح بکنیم. این سلام کردن که در نماز سلام میدی وقتی که زنده هست، وقتی که شنوا هست، وقتی که بینا است، سلام دادن هم هیچ اشکال نداره. همین خودش بهترین قرینه هست که سلام بر خود پیغمبره و نه سلام از باب غائب، که بله پیغمبر نمیشنوه، پیغمبر اصلا وجود نداره، نیست. شما به یک کسی که بله مثل این که به فرعون مرده درباره فرعون بگین که بگین لعنت خدا بر فرعون، یا یک ادیسون مرده به ادیسون میگین آفرین بر ادیسون، تو بر تو ادیسون که تو برق. از این باب نیست، از چون میشنوه، چون زنده هست، چون شاهد اعمال. قرآن او را شاهد معرفی کرده، شهادت به دروغ میده، شهادت به راستی میده. رسول خدا در روز قیامت اگر ببینید خود رسول خدا فرمود که قرآن فرمود که رسول خدا شاهد است. فكيف اذا جئنا من كل امه بشهید، امت های سابق از خود شاهد دارن، اونا میان بر اعمال انبیا، بر اعمال امت خود شهادت میدن. و جئنا بك على هؤلاء شهیدا، و توی پیغمبر بر اینها شهادت، بر امت خود شهادت میدی. پیغمبر خودش فرموده که شهادت وقتی که میدین باید این امر را که بر او شهادت میدید مانند آفتاب برای شما روشن باشه، مانند آفتاب برای تو. اگر مانند آفتاب روشن نبود، مانند خورشید در وسط روز برای شما روشن نبود، شهادت ندی که شهادت دروغه. آیا این رسول خدا که در روز قیامت شهادت میده، شهادت به دروغ میده، شهادت به راست میده؟ اگر اعمال ما را نمیبیند، اقوال ما را نمیشنود، کارهای ما را به چی شهادت میده رسول خدا در روز قیامت؟ شهادت به دروغ میده؟
بله بفرمایید. آیه الهی سوال جواب رو اجازه بدین. من جواب اجازه بدین. این آقا میره یک چیز دیگه میخواد. شما وقتی که ما میگیم شما یا محمد یا علی یا حسن که جان من و جان شما و جان تمام مسلمانان فدای اونا باشه درسته؟ شما اینا از دروغ میگین، شما اونا رو دوست ندارید، شما منکر اونها هستید، اما اینو از برای غافل کردن و فریب دادن مردم میگید، اما جان تمام عالم فدای اونا. این درسته؟ بله. نه حالا از مطلب دور نشیم. حالا ببینید اول دو مطلب اینجا. اول زنده هست، این ما قبول بکنیم چون ثابته که زنده هست و خود شما اعتقاد شما بر اینه که از زنده طلب کردن اشکال نداره. خود شما جماعت وهابی میگین از زنده طلب کردن هیچ شرکی نیست. پس ما که از رسول خدا طلب میکنیم زنده هست طلب میکنیم، پس هیچ اشکالی نداره، این شرک نیست. این ثابت شد عزیز من. حالا او قدرت داره یا نداره اون مطلب دیگریه. حالا من ثابت میکنم که قدرت بر تمام این امور داره، ولایت در تکوین داره، او رو من الان ثابت میکنم، اون مطلب دیگریه. اما همین الان شما در کسی زنده باشه، فرض کنید عزیز من یک برادر کوچک دارید که این میز را نمیتونه بلند بکنه، این میز قدرتش نداره این میز بلند بکنه، شما این برادر کوچک میگین آقا فلانی بیا این میز با من بلند کن، او قدرتش نداره، آمد زور زد بلند نتونست، اینجا شما مرتکب شرک شدی. همینطور حالا من این مقدارش شما قبول بکنید که رسول خدا زنده هست و از او ما کمک خواستیم، پس حالا قدرتش نداره اون یک مطلب دیگر. حالا من ثابت میکنم قدرتش داره، این مقدارش که شما قبول بکنید که اعتراف کردید که زنده است و خودتان گفتید بارها که از زنده طلب کردن شرک نیست، پس از رسول خدا طلب میکنم این شرک نیست. و شما که این همه 300 ساله که مسلمین را به نام مشرک 300 ساله که مشرکین را به زنهای مردم تجاوز کردید، گلوهای مردم را بریدید به اتهام شرک، پس شما به توبه بکنید و اعتراف به کفر خود بکنید. یعنی به میل خودتان حرف بد میزنید به اهل سنت و دیگه هیچی، ما از نمیزنید دیگه شما هم حرف میزنید. شما این تهمت به جماعت بکریه نبندید. شما وهابی با بکریه فرق میکنید. همیشه جماعت بکریه توسل داشته، در بین بکریه در هند برید الا ماشاءالله خواجه اجمیر شریف هست، داتا فرینج گنجبخش هست، سیون شریف برید لال شهباز قلندر هست، در افغانستان برید مزار شریف هست، در بغداد برید شیخ عبدالقادر جرجانی هست. جماعت بکریه همیشه به اولیاء توسل کردن، سلام میدن. اصلا امروز میلیون ها انسان بیشتر در هند و پاکستان بریلوی هستن، دیوبندی و جندبندی اینا عددشان خیلی کمه. بریلوی ها اول که اذان میدن اول کلامشان در اذان اینه السلام علیک یا رسول صلی الله علیک یا رسول الله و سلم علیک یا حبیب الله. قبل از اذان خود همیشه بریلوی های هندی جمله را میگوین و عدد اونها 80% در هند و پاکستان جماعت بکریشان بریلوی هستن. شما با وهابی کم هستین، لذا این مطلب را که بله که مشرک دیگران را مشرک خواندید این را به تمام بکریه شما نسبت ندید. شما وهابی هستین که هم شیعه را همیشه مشرک خواندین، هم جماعت بله بقیه جماعت بکریه را مشرک خواندین چون توسل میکنن به اولیاء خدا و هیچ دلیلی هم ندارید شما. حالا بفرما من ثابت کردم رسول خدا زنده است، خودت هم اعتراف کردی، فقط اینقدر میگی که رسول خدا حالا قدرت نداره. حالا من ثابت بکنم که رسول خدا قدرت داره بر برآوردن تمام اشیا. بگویم به شما ثابت اگر من به شما ثابت میکنم اگر بذاری، ولی متاسفانه بفرما. حالا صحبت کن، حالا صحبت کن، بگو. متاسفانه اگر اجازه بدین من شما رو میدم اجازه بدم که صحبت کنیم. بگو. خب توسل در نظر ما اهل سنت به این معنا است ای خداوند عزیز به خاطر حضرت محمد صلی الله علیه و آله. نه اینو نه، به خاطر از خدا نمیخوام، از خود امیرالمؤمنین میخوام، از خود رسول خدا میخوام. یا رسول الله مرده مرا زنده کن. این که درسته از خدا، یا ای خدا به حق رسول خدا بگی به من $1000 به من بده، این درسته، این دعا هست. از خود پیغمبر میگم یا رسول الله این مرده را برای من زنده کن، یا رسول الله این کور را برای من شفا بده. از خود رسول الله میگم. ما اینو میگیم شرک متاسفانه. خب چرا به کدام دلیل رسول خدا زنده هست؟ خودت اعتراف کردی همین الان که رسول خدا زنده هست. رسول خدا که زنده هست من از یک زنده خواستم، از کجا شرکه؟ و اعتقاد من نیست که او خدا است، نه پیغمبر خداست، عبده و رسوله. کجا چرا شرکه؟ یک لحظه وجدانه بگو. به خاطر خدا اجازه بدید من 2 دقیقه بزنم. شما اگر دوباره ببینید شما بله شما میخواید از مطلب دور برین. بگو چی میخوای بگی؟ نه اجازه بدین. خب شما میگید پیامبر یا بزرگان دین زنده هستند. بله ما میگیم در پیش فقط یک خواهش دارم حرف من قطع نکنید. زنده هستند بله، ولی این زنده شدن متاسفانه شما یه تعبیر دیگه میکنید، ما یه تعبیر دیگه میگیم. ما این تعبیر رو میکنیم که زنده شدن بله این زنده هستن در پیش خداوند متعال، ولی نمیتونن. خدا در کجا هست عزیز؟ پیش خداوند منظورتان چیه؟ در پیش خداوند متعال خدا که همه جای عالمه. فاینما تولوا فثم وجه الله. آیه سری قرآن هر جا که رخ بکنی خدا حاضره.
ما من نجوا ثلاثه الا هو رابعهم ولا خمسه الا هو سادسهم. اگر پیش خدا زنده هست یعنی خدا هر جا حاضره، پس رسول خدا هر جا حاضره. خدا فاینما تولوا فثم وجه الله. ما یکون من نجوا ثلاثه الا هو رابعهم. 3 نفر با هم صحبت میکنن چهارمیش خداست، 5 نفر با هم صحبت میکنن ششمیش خداست. آیه قرآن کریم، قرآن فرموده پروردگار عالم بله و هو معکم اینما کنتم. خداوند متعال با شما هر جا که برید هست. اگر رسول خدا پیش خداست، خدا هر جا هست، پس رسول خدا هم هر جا هست. بگو دیگه. خب دیگه شما با این کار من آیه قرآن خواندم، خدا شاید دلیل نداری. این بهانه میکنی که بله من با این کار، من آیه قرآن دلیل قرآنی دارم و پدرت هم نمیتونه رد بکنه. بگو حالا. خب متاسفانه با این هست شما دیگه من برای خداوند بزرگ معاون و جانشین و بله اصلا خودش گفته انی جاعل فی الارض خلیفه. بله خودش گفته انبیا خلیفه من است، امیرالمؤمنین خلیفه من. خودش گفته انی خلیفه است. چی خلیفه یعنی جانشین. خلیفه یعنی جانشین، واضحه؟ در دنیا بله، در زمین بله. بله اون آدم بود مقامش پایین بود، اون آدم بود که خلافتش انی جاعل فی الارض خلیفه. اما حضرت خاتم الانبیا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. حضرت خاتم الانبیا برای همه عالمین خلیفه خدا هستند. دیگر بگو. خب درسته. اون فقط آدم بود که خلافتش محدود به زمین بود. بیچاره شدی؟ بیچاره هستی؟ والله جواب نداری. نه بگو. عصبانی میشیم متاسفانه. من عصبانی خدا شاید عصبانی نیستم، اما چون حق واضح و روشنه، حق را با صریح و جدیت بیان میکنم، عصبانی نیستم. بگو جواب را بده. تو اگر مردی این اگر دلیل داری، علم داری، دلیل تو بگو. عصبانی من اصلا عصبانی نیستم، من با جدیت حرفم بیان میکنم الحمدلله. تو این بهانه بی حرفی دلیل نداری میگه عصبانی شدی. خب تو دلیلت را بگو. شما من دلیل میگم شما رد میکنیم متاسفانه، بدون با تعصب رد میکنی. من با آیه قرآن رد کردم، هر حرفی گفتی با قرآن رد کردم. کدام حرفی گفتی که من با قرآن رد نکردم؟ بگو. خب اجازه بدید. میگه خدا گفتی خدا پس جانشین داره. ای بی خبر غافل، خدا خوش در قرآن گفته که من خلیفه و جانشین دارم. خب شما قیامت شد که خدا جانشین پیدا بکنه؟ خدا گفته من جانشین دارم. حبیبش جانشین شه دیگه، فرستادهش جانشین شه. خب باشه. شما به من حرف تو فوش میدید من فوش نمیدم. من شما رو جاهل گفتم، غافل گفتم و خدا شاهد شما غافل هستین، از قرآن نمیدانی. میگه که خدا چطور جانشین داشته باشه؟ خدا در قرآن کریم سوره بقره رو نخوندی اینی جاعل فی الارض خلیفه؟ متاسفم یا داوود انا جاعلک فی الناس خلیفه. داوود را گفت که ما شما جانشین ما هستین. آیه قرآن رو نخوندی، متاسفی، دلیل نداری، فرار نکن، نمیگذارم فرار بکنی. بگو کجای شرکه؟ نه بگو کجای شرکه؟ به خاطر اینه خداوند دیگه ما برای خداوند سه خدا را تعیین کردیم، یک حضرت محمد، دو حضرت فلان، سه خدایان دین، چهار خدا دیگه. خدا یک خود الله الصمد. الله توحید یعنی چی؟ توحید رو برای من تعریف کن. نه من توحید تعریف نمی‌کنم. شما به من بگو که خدا چطور چهار تا شد؟ اگر پیغمبر خدا خلیفه خدا هست، فرستاده خدا هست، دارای معجزات هست، مقامات معنوی هست، این خدا چرا دو تا خدا میشه با این کار؟ همیشه انبیا خدا 124000 پیغمبر فرستاده، به همگیشون چندین معجزه داده. اوصیای پیغمبران معجزات داشتن، مشکلات مردم را حل میکردن، کرامات داشتن، در طول تاریخ به تواتر نقل شده. این خدا چرا دو تا میشه؟ حسبی الله و لا اله الا هو علیه توکلت و هو رب العرش العظیم. حسبی الله، خداوند برای من کافی است. الیس الله بکاف عبده. خداوند برای بندگان خود کفایت میکنه، اما با اسباب و وسایل. خداوند برای ببینید هدایت خود کفایت میکنه. خداوند این به محتاج به هیچ کسی نیست، اما برای همین هدایت ما جبرائیل را فرستاده. جبرائیل آمده پیش رسول خدا، آمده قرآن آورده، معجزات آورده، رسول خدا زحمت کشیده، تبلیغ کرده. بله خداوند کافی هست، بندگان خود رزق میده، اما برای همین رزق خود باید میکائیل باشد، باید فرشتگان ابر و باران بیاد، باید باران بیاد، باید کشاورزا کشاورزی بکنه تا یک لقمه گندم، یک لقمه نان به دهن من برسه. خداوند کافی هست، خداوند حسب ما هست، قبول داریم، اما با اسباب و وسائط. خداوند این دار اسباب و دار وسائط و این هیچ منافاتی با توحید نداره. شما متاسفانه سفسطه بازی میکنه. کجاش سفسطه هست؟ کجاش سفسطه هست؟ من خیلی اتهام بستن آسانه. شما به من بفرمایید کجاش سفسطه؟ از چیز دیگر میرید برای چیز دیگر. من اصلا شما از من پرسیدی که چطور حسبی الله یعنی چه؟ خدا کفایت میکند. من جواب دادم خدا کفایت میکند، اما خداوند متعال همین کفایتش به توسط اسباب و وسایل. این کجاش سفسطه؟ این که شما نفهمید، بی دلیل هستی، بیچاره گشتی، باید راه فرار تامین را پیدا بکنید، به من اتهام بزنی که سفسطه نیست. برهان دلیل همه اهل عالم میبینن، شاهد هستن که شما جماعت، خدا شاهد، از دستتان از کوچکترین دلیل خالیه.
اون بیچاره های بی سوادار در عربستان یک 4 تا جاهل را در مساجد بله بلوچستان اینجا گیر میارید، فکر میکنید که همه مردم اونجوریان. نه، الحمدلله خدا ما را هدایت کرد، ما پیرو اهل بیت هستیم. خدا شاهد، در هر جا بیایید، در هر مسئله، در اصول، در فروع شما را محکوم میکنن. بگو دیگه. حالا شما اجازه بدید، حالا تو که حرف نداری برای گفتن، من حرف بسیار دارم برای گفتن. بگو اگر چیزی گفتن داری بگو. من زیاد دارم. خب بگو. اجازه بدین. بگو. خیلی زیاد دارم. بگو. شما در طول اینقدر نام اشخاص و بزرگان دین که جان همه ما فدای اونا باشه میبری، اینقدر نام خداوند متعال نمیبری. این یعنی چی؟ نام خداوند متعال چطور نمیبرم؟ من این همه دوستان عزیز، همه که من دعا میکنم، ببینید وقتی که من دعا میکنم ای خدا فرج مولای ما را برسان، ای خدا گناهان ما را ببخش، اموات ما را ببخش، مریضای ما را شفا، اینا رو همه اینها من خدا را چرا دروغ میزنی؟ من در روز که نماز میخوانم از اول تا آخرش، از الله اکبر گرفتنش تا السلام علیک ایها النبی و رحمت الله و برکاته، السلام علینا و علی عباد الله الصالحین، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، این همه حمد خدا را میخوانم. من الحمدلله دعای جوشن کبیر رو میخوانم، من دعای ابو حمزه سومالی رو میخوانم. شما غافلی، شما چرا میدانی؟ حالا برگردیم به اون مسئله که گفتین رسول خدا قدرت نداره. ببینید این شخص همین الان گفت رسول خدا زنده هست و اما رسول خدا قدرت نداره که تصرف بکنه. پس در اینجا دو مسئله ثابت شد. قبل از این که من این انسان را محکوم بکنم که رسول خدا قدرت داره، این مسئله واضح روشن شد که رسول خدا زنده هست و خود اینها اعتراف میکنن که از زنده طلب کردن هیچ اشکالی نداره و خودشان گفتن رسول خدا پیش خدا زنده است و خدا در تمام عالم زنده است. پس رسول خدا هر جا حاضره و از او بخواهیم الحمدلله روح شنوا هست و شاهد اعمال ما هست رسول خدا، بدون اینکه خدا باشه. نه، خدا نیست و عبد خداست، بنده خداست، محتاج خداست، نزد خداوند متعال خودش سجده به عبودیت میکنه. این مطالب را خودش هم به ما یاد داده، اما در عین حال زنده هست، لذا از او طلب کردن هیچ اشکالی نداره ولو قدرت نداشته باشه. همونطوری که عرض کردم، گوش بکن مولوی، گوش بکن، همونطوری که بچه کوچک را شما بگید که این میز بلند بکن، قدرت بلند کردن نداشت، شما ازش خواستید بلند نتونست، خب این نه گناهی مرتکب شدید نه شرکی را مرتکب شد. پس نه گناه نه شرک طلب کردن از رسول خدا، چون خودش اعتراف کرد زنده هست و خودش میگه از زنده طلب کردن هیچ گونه اشکالی نداره. اما آیا رسول خدا قدرت دارد یا ندارد؟ خدمت بینندگان عزیز عرض بکنم، همین الان من این آیه قرآن کریم را خواندم، وقال الذي عنده علم من الكتاب، که بله سوره مبارکه نمل آیه 40، قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك. حضرت سلیمان به حضرت آصف ابن برخیا به جماعت گفت درباریان که کیست که تخت بلقیس را بیاره. حضرت آصف ابن برخیا تخت بلقیس را آورد پیش حضرت سلیمان. در اونجا چرا آورد؟ الذي عنده علم من الكتاب، او از این کتاب یک علم کمی داشت. علم من الكتاب یک علم کوچکی داشت، به خاطر همین علم کوچکی که داشت وسیع حضرت سلیمان این قدرت را داشت که تخت بلقیس را از اونجا بیاره. پس ثابت شد که قدرت انبیا و قدرت اوصیاء انبیا قدرت جسمانی نیست که به جسم خود بگن. اینا قدرت اگر مرده را حضرت عیسی زنده میکرد، کور را شفا میداد، به قدرت جسمانی نبود، به قدرت معنوی بود، به قدرت روح بود. و این قدرت روح و قدرت معنا و قدرت علمی در اونها باقی است حتی بعد از وفات. رسول خدا همونطور که اون زمان رسول بود، عالم این قرآن کریم بود، امروز هم رسول خداست، امروز هم عالم به این قرآن کریمه. حضرت آصف ابن برخیا به خاطر علم کمی از قرآن که توانست تخت بلقیس را از اونجا به اونجا ببرد، به خاطر که علم داشت رسول خدا علم تمام قرآن را اون زمان هم داشت، علم تمام قرآن را این زمان هم داره. لذا او ولو ان قرآنا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموتى بل لله الامر جميعا، این قرآن با او کور میتونه از جا کن، با این قرآن میتونه مرده را زنده کرد، با این قرآن میتونه سیر بلاد و قطع ارض کرد. پس این قرآن معلمش رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و یعلمهم الكتاب والحکمه و علمک ما لم تكن تعلم. خداوند از خود خداوند متعال علم قرآن را فرا گرفته، این علم هنوزم پیش رسول خدا هست. لذا تمام این مقامات برای رسول خدا ثابته و اینها متعلق به جسم نیست. اگر آن چیزی مرده جسم هست، روح زنده هست. بفرما الله اگر رد داری یا تو 70 پشتت بگو. خب اجازه بدید من بزنم، ولی خواهشاً دوباره حرف من قطع نکن. بگو. این زنده شدنی که شما میگید در این زنده است با اون زنده شدنی که مرده زنده است و مرده است و روحش زنده است فرق میکنه. اجازه بدین حرف بزنم. این با اون فرق میکنه. این با اون فرق میکنه. بعداً وقتی که حضرت موسی عصاش رو به زمین زد، اگر شما میگید قدرت معنویه قدرت روحیه، بله شاید اینجوری هم باشه، ولی حضرت موسی ترسید، ولی خداوند بهش گفت نه با اجازه من این کارو اینو به اجتهاد تبدیل میکنیم.
بین وجدان یعنی در همه کارها با اذن اجازه اوه و بعدا من از حرف شما این نتیجه رو میکنم. شما حالا چند موضوع رو مطرح کردی عزیز من، شما دیگه حرف برای گفتن نداری، خاموش باش. یک لحظه گوش کن. نه تو اصلا چند از اولا پرسیدی که ببین توضیح بده. آخر شما حرف رو میگی میپری یک شاخ دیگر. اول گفتی زندگی با اون فرق میکنه. چطور فرق میکنه؟ خداوند متعال میگه اون زندگی با این زندگی فرق میکنه. ببین قرآن کریم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون يستبشرون بفضل من الله. و حالا من این آیه رو براتون بخونم چون مدتی شده که من تکرار نکردم، حفظم از جان رفته. بله ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله. گفت کسانی که در راه خدا کشته شده اند اونها را مردن نگویید. مردن نگویید، اصلا که مرده بگویید گناه کردی. گوش بکن جانم، گوش بکن عزیز، نوبت رسید صحبت بکن. بل احیا، بلکه زنده هستن، عند ربهم یرزقون، غذا میخورن. این میگه مرده، اون مردگی با این مردگی فرق داره. یرزقون فرحین، خوشحال هستن. از چی چیز خوشحالن؟ ببین زندگی مگر چیه؟ زندگی آثار زندگی به این بالا میشه که انسان غذا بخوره، بشنوه، صحبت بکنه. فرحین بما آتاهم الله، اینا خوشحال هستن از اون فضلی که خدا به اونها داده. من فضله و یستبشرون بالذین لم یلحقوا من خلفهم، و بشارت میدن به اونهایی که هنوز به اونها ملحق نشده، به زن و بچه خود خبر خوش میدن، میگن میایید اینجا، اینجا جای خوبیه، اینجا قصر، حور، جنت، نهر، آب روانه، اینجا بهشت خداوند. و یستبشرون، به اونها خبر میدن. این میگه این مردگی و با اون زندگی فرق داره. چه فرق داره؟ هنوز از اینجا بهتره. لم یلحقوا بهم من خلفهم الله خوف علیهم ولا هم یحزنون. بله که به اونا میگن که شما اصلا اینجا در این عالم بیایید، هیچ ما شفاعت شما رو میکنیم، هیچ مشکلی ندارید. یستبشرون بنعمت من الله و فضل، بشارت میدن، صحبت میکنن، جشن میگیرن. و ان الله لا یضیع اجر المؤمنین، که خداوند متعال اجر مؤمنین را از بین نمیره. بلکه مرده اون کسی عزیز من که قلبش به نور ایمان زنده نیست. انک لا تسمع الموتى، رسول خدا صلی الله علیه و سلم، خداوند درباره کفاری که زنده بودن، خداوند که متعال درباره کفاری که هنوز زنده است اونها را خود خدا در قرآن کریم مرده خوانده، اما کسی که با ایمان از دنیا بره گفته اونها زنده هست. بله من براتون این آیه را هم بخوانم. اجازه بدین من بزنم. صبر کن. انك لا تسمع الموتى، این زنده بودن با این زنده بودن، انك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرین. گفتن اینهای کفاری که به ظاهر زنده، اینا در حقیقت مردن. شما عزیز من که منکر مقامات رسول خدا هستی، شما مردی. رسول خدا صلی الله علیه و سلم زنده است، غافل، بیچاره، مسکین. بگو حالا پس این مقام را ثابت نتونستی که اون زندگی با این زندگی فرق میکنه. زندگی بعد از مرگ با اینجا چه فرق میکنه؟ ثابت بکن عزیز من. نه پر به حضرت موسی علیه السلام که حضرت موسی به اذن خدا معجزه کرده. خب ما میگیم از رسول خدا به اذن خدا میکنه. کدام کافره که بگه که هر کسی که بگه که رسول خدا بدون اذن خدا معجزه میکنه اصلا کافر، خارج از دینه. ما عقیده ما اینه که تمام معجزات، تمام کلام رسول خدا، تمام کرامات رسول خدا، تمام تصرفات رسول خدا به اذن خداوند متعال. بدون اذن خداوند متعال رسول خدا یک تارمو رو نمیتونه از جاش بلند کنه. دیگر بگو. خب یعنی بگو حالا زندگی میگه اون زندگی با این زندگی فرق میکنه. چه فرق میکنه آخر؟ مردم عالم انتظار دارن که شما توضیح بدید. او در پیش خداوند زنده است، در دنیا در تمام دنیا اصلا. خب در پیش خدا زنده است، خدا هم در تمام جا حاضره. ما میگیم در پیش خدا زنده است. این چه حرفیه؟ خدا بله خدا همه جا حاضره. این عقیده فاسد شماست که نمیتونی بگی چون شرکت ثابت میشه، نمیتونی بگی خدا در آسمان روی بله خر سوار پایین بالا میره. اونا رو بگو. نه خب من این نتیجه رو میکنم که دیگه شما نه گوش کنید، اجازه بدین من مرد بزنم. زدی دیگه، حرف نداری برای گفتن. نه دارم، اگه شما گوش کنید. خب با این حرف شما من این نتیجه رو میکنم که خب آخر ثابت کو آخر اون رسول خدا زنده، رسول خدا حرف میشنوه، حرف میفهمه، با هم دیگر صحبت میکنن، غذا میخورن. آخر اون زندگی با این زندگی چه فرق میکنه؟ تو میگی فرق میکنه، چرا با قرآن مخالفت میکنی آخر؟ بگو. اجازه بدین. شما با این حرفتون این نتیجه رو من میکنم که دیگه اگر شما از خداوند متعال یاری نخواهید، فقط از بزرگان یاری بخواهید، برای شما کافیه. دیگه از خدا اصلا نخواه. چرا میخواید؟ ببینید این باز این مثل اینه، بازم این از غفلت شما هست و از مسکینی و بیچارگی شما. گوش بکن دلیلش اینه، مثل این که یک جاهلی بیاید بگید که شما از بله از خدا اطاعت نکن، دیگه فقط از رسول الله اطاعت بکن. غافل بیچاره،
رسول خدا خلیفه خدا هست. اطاعت از رسول خدا اطاعت عین از خداوند متعال، رضای او، غضب او، خلیفه اوست. من که از رسول خدا میخوام مثل اینه که از خود خدا بخوام، چون خدا او را وسیله قرار داده. مثل اینه که من از رسول خدا اگر اطاعت بکنم، اطاعت رسول خدا در برابر اطاعت خداوند متعال نیست که کسی یک جاهل به من بگه که بله یا شما از رسول خدا اطاعت بکنید یا از خدا اطاعت بکنید. اگر کسی این حرف را به شما بزنه، خب چقدر جهلش واضح و روشنه. همین طوری که اطاعت خداوند متعال عین اطاعت رسول، عطای خداوند متعال هم عین عطای رسول خدا صلی الله علیه و سلم، چون او باب عطای پروردگار عالم، خدا او را واسطه در فیض قرار داده. برو جناب مولی دیگر مطالعه کن، مطلب دیگر آماده کن، باز بیا. خاموش. فبهت الذی کفر. مبهوت ماندی مولوی. جواب نداری. بعد میگه که عصبانی شدی. خب جواب بده. تو رو عصبانی هم چیکار؟ ها چی؟ شما با دیگه نه، شما حضرت محمد و آوردی ردیف خداوند متعال دیگه. حالا من به شما عزیز یک دقیقه وقت میدم حرف بزن، دیگه را منتظرن، دیگه را حرفشون بزن دیگه، چون حرف نداری. متاسفانه در اینجا شما برای خداوند دیگه هیچ قدرتی رو قائل نبودی. تمام قدرت از خداست. لا حول ولا چرا اینقدر تهمت میبندی برای خدا؟ ما قدرت، تمام حول و اذن و قوت از پروردگار عالم. این خدا هست که به پیغمبر خود قدرت داده. هر وقتی که خدا این قدرت از رسول الله بگیره، رسول یا اجازه نده، رسول خدا عرض کردم به اندازه یک سر سوزن هیچ کاری نمیتونه بکنه. تمام قدرت از پروردگار عالم. خدا به اینها مقام داده، کرامات داده، معجزات داده، قدرت داده. همونطور که به حضرت جبرائیل داده، حضرت میکائیل داده، به ملائکه قدرت‌هایی داده. مثلا ملائکه رزق، ملائکه کسب قبض روح هستن. این ملائکه نیست که اینا مستقل باشن، خدا به اینا داده. هر وقت هم که خدا بخواد از اینا میگه. همینطور که الان خدا به من قدرت بیان داده، یک لحظه اگر خدا نخواد من نمیتونم یک کلمه حرف بزنم، یک نیم ثانیه حرف بزنم. همینطور رسول خدا هم کاملا مسخر اراده پروردگار عالم. خدا اگر نخواهد رسول الله یک هیچ کار نمیتونه بکنه، امیرالمومنین هیچ کار نمیتونه بکنه. من در آخر این نتیجه گیری میکنم که حرف زدن با شما بی نتیجه است. آره دیگه، بله. شما اگر نخواهید ایمان بیارین، قرآن دلیل قبول نداره، این فایده نداره. ما هم قبول داریم. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، خدا به اون فرمود انک لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرین. به حبیب خود خدا فرمود که اینهانی که با اینا شما صحبت میکنین، اینها را به توحید و به دین خدا دعوت میکنین، اینا مانند مردگانه، اینا مانند کسایی که کره. هر قدر با اینا صحبت بکنین، چون اینا گوش نمیکنن، فایده نداره. عزیز من، صم بکن عمیون فهم لا یعقلون. شما وقتی که دلیل را گوش نکنید قطعا هیچ فایده نداره. برو خدا. بله شما اون سوره عبس با این آشکار تمام به عثمان نسبت دیده. این آشکار تمام کجا؟ این عبس و تولا. ببین موضوع رو عوض کردی، با شاخه به شاخه. این چون اهل بیت فرمودن اون کسی و تعیها اذن واعیه، اون کسی که سینه، ببین شما به من بگی عبس و تولا، کسی که عبوس میشه بر یک کور عبوس میشه، اون کورم گناهی نکرده، خب نمیبینه. آیا این منافات با خلق عظیم نداره؟ آیا این منافات با فبما رحمت من الله لنت لهم ولو كنت فظا غلیظا لانفضوا من حولك نداره؟ شما هستی ولو تهافتات و تناقضات را به قرآن کریم نسبت میدین که ولو کان من عند الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. اگر این حرف شما درست باشه، این قرآن اصلا دروغه. اگر این عبسه و تولا اگر مال پیغمبر باشه، این قرآن اصلا دروغه. شما ببین به خاطر این که در یک جا خدا قرآن را پیغمبرش را گفته انک لعلی خلق عظیم و بما رحمت من الله لنت لهم. شما رحمت خدا هستین، نرم خو هستین. در اینجا بر یک کور بیچاره که هیچ گناهی نکرده بر او رسول خدا عبوس بشه و چرا برو برافرز. علی کل حال جناب مولوی، من میدانم شما خودتون معرفی نکردی، شما یک مدرس یک حوزه هستین، شما مدرس یک حوزه هستین، من میدانم شما را. شما پنهان میکنی، جرأت هم نداری خودت معرفی بکنی. قرآن برای کی اومده؟ بله دیگه. حالا عزیز من دیگه خطاب چیه؟ نه خطاب چیه؟ خطاب ببین در قرآن ما التفات داریم. خداوند متعال در خیلی جاها یهود و نصارا را هم مخاطب قرار داده. بله در قرآن کریم فرموده که، اما معناش این نیست که قرآن برای اونها آمده. حالا دیگه عبس و تولا اون مطلب دیگریه. شما نمیشه 20 موضوع رو مطرح بکنید. خدا حافظ شما. این آقا آمده میخواد درباره عبس و تولا صحبت کنه. اولش اونجا که شکست خورد در اون مناظره، هیچ دلیل آوردن تا نیست. حالا میخواد درباره عبس و تولا صحبت کنه. سلام علیکم خط شیعیان، بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله. این آقا که صحبت کردیم، حالا این یک مدرس، یکی از حوزات علمیه اینا است. الحمدلله من میشناسم این بنده خدا با تمام بله تشریفات و کر و فر آمده بود امروز درباره توحید صحبت بکنه. خودتان دیدید که خودش
بله جهالت اونا ثابت شد الحمدلله رب العالمین و غفلت اونا از مقام رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و از کوچکترین آیات قرآن کریم اینا غافلت ثابت شد. خب بفرما برادر عزیز. آدم داره در به آشتن باره هم به ابروهاش دوزه اشماغ نمیاره چشان خیره صحنه نفس گیر در نبرده با عباس بارنده که میره چشان خیره صحنه نفس گیر